تصدیق شد که در تاجیکستان محدودیت نیروی برق لیمیت جاری شده است. قرقیزستان گفت که به تاجیکستان انگشت نخواهد داد. در آستانه ملاقات سه جانبه رئیس جمهوران تاجیکستان، روسیه و قرقیزستان برگزار می شود. تاجیکستان از آوازدهی به قطعنامه سازمان ملل متحد علیه رأی‌پرسی روسیه در 4 منطقه اوکراین خودداری کرد. تصدیق شد که در تاجیکستان محدودیت نیروی برق لیمیت جاری شده است. دفتر مطبوعاتی شرکت برق تاجیک با نشر یک مراجعتنامه تصدیق کرد که در حقیقت در کشور محدودیت نیروی برق جاری شده است. در مراجعتنامه گفته شده است که شرکت برق تاجیک و جمعیت سهامی شبکه‌های تقسیمات برق هیچگاه خواهشمند محدود کردن انتقال برق و بی برق ماندن مردم نیست، ولی امروز وضعیت همین را تقاضا می‌نماید. گفته شده است که هرچند آب انبار نارک تا نقطه آخرین پر است، احتمال تا بهار نرسیدن ذخیره آب وجود دارد. این وضع به گفته مسئولان امسال نارسایی برق را به مقدار بیش از 1 میلیارد کیلووات ساعت به میان آورده است. گفتنی است قریب 1 ماه می شود که از گوشه و کنار تاجیکستان شهروندان شکایت داشتند که انتقال نیروی برق به خانه‌هایشان محدود شده است. مقامات این را رد کرده از تصدیق جاری شدن لیمیت برق خودداری می کردند. مثل همه ساله جوابشان این بود که زیرایستگاه‌ها و خط انتقال نیروی برق تعمیر شده ایستاده است. در مراجعتنامه شرکت برق تاجیک که لیمیت برق تصدیق شده است، گفتن نشده است که محدودیت انتقال برق کی تمام می شود. تنها طلب کرده شده است که در جای کار و در منزل‌های استقامتی ساکنان از نیروی برق صرفه‌کارانه و عاقلانه استفاده برند و برای در موسم زمستان هرچی بیشتر با برق تامین شدن کشور با نیروی برق سهم گذارند. گفته شده است که صرفه‌کاری هر یک ماه در روزهای مساعد باعث در موسم سرما شبانه روزی با برق تامین شدن خانه‌دانی هم به امان می‌گردد. از این گفته‌های شرکت برق تاجیک برمی‌آید که برق را نیز می‌توان با صرفه‌کاری در انبارها جمع کرد و بعد وقت لازمی صرف کرد. کمیته ملی آمار قرقیزستان خبر داد که در سال 2022 این کشور به تاجیکستان انگشت نمی‌دهد. حجم معاملات مال میان دو کشور در یک سال 7 برابر کاهش یافته است. سرد شدن روابط میان تاجیکستان و قرقیزستان به سبب مناقشه در مرز، از جمله به تجارت به صادرات انگشت شهر سلوکته ولایت بادکند تاثیر جدی رساند. حالا انگشت سلوکته اساساً به ازبکستان همسایه فروخته می شود. طبق اطلاع کمیته ملی آمار قرقیزستان، این کشور در سال 2021 به تاجیکستان 2773 تن انگشت سنگ و 82823 تن انگشت قهوه رنگ صادر کرده است. سال 2021 انگشت قهوه رنگ نسبت به سال 2020 قریب 70% زیادتر صادر شده است و در سال 2022 طبق معلومات رسمی قرقیزستان به تاجیکستان انگشت تماما صادر نشده است. این هم در حالی است که به گفته نشریه اقتصادی ترند، بر اساس اطلاع خدمات گمرکی تاجیکستان در ماه‌های ینور ایونی سال 2022 تاجیکستان از قرقیزستان 34.5 هزار تن انگشت وارد کرده است. به اطلاع رادیوی آزادی در شهرداری سلوکته گفتند که کانها باید سالانه تا 300 هزار تن انگشت استخراج کنند، اما در 8 ماه سال 2022 همگی 179,300 تن اخراج شده است. آگاهان این قضیه میگویند به کان انگشت سلوکته تاجیکستان نزدیک است، مسافه همگی 40 کیلومتر می باشد. پیش از مناقشه مرزی تاجیکستان همه انگشت را پیوسته می خرید. فروش خیلی خوب بود، کارکرد شخته ها زیادتر بود، سهم در اقتصادات شهر نیز خوب بود. حالا این همه قطع شده، به تاجیکستان انگشت صادر نمی شود. حالا آنها را به ازبکستان انتقال می دهند. اما راه تا به ازبکستان طولانی تر بوده، طولانی راه به نرخ‌ها نیز تاثیر می رساند. عین زمان تاجیکستان یگانه کشور همسایه است که قرقیزستان با آن رابطه فعال اقتصادی ندارد. سهم تاجیکستان در حجم تجارتی خارجی قرقیزستان حالا همگی 0.1% را تشکیل می دهد و خلاص. پرزیدنت های تاجیکستان، قرقیزستان و روسیه امامعلی رحمان، صادر جباروف و ولادیمیر پوتین امروز 13 اکتبر در شهر آستانه قزاقستان ملاقات سه جانبه انجام می دهند.
قرار است در این ملاقات مسئله مرزی قرقیزستان و تاجیکستان بررسی شود. این خبر را سخنگوی پرزیدنت قرقیزستان ایربال سولطانبایف در صحبت با بخش قرقیزی رادیوی آزادی تصدیق کرده است. با اطلاع منبع، ملاقات با تشبث پرزیدنت روسیه که آمادگی خود را برای مساعدت در حل مشکل مرزی دو کشور بیان کرده بود برگزار می شود. این نخستین ملاقات رهبران تاجیکستان و قرقیزستان بعد حادثه های خونین در مرز دو کشور می باشد. دیروز 12 اکتبر مجمع عمومی سازمان ملل متحد قطعنامه تمامیت ارضی اوکراین رعایت پرینسیپ های آیین نامه سازمان ملل متحد را قبول کرد. 143 کشور عضو سازمان ملل متحد به جانبداری این قطعنامه رأی دادند. 5 کشور روسیه، بلاروس، سوریه، کره شمالی و نیکاراگوئه مقابل این قرار آواز دادند. 35 کشور از جمله تاجیکستان، قزاقستان، چین، هند، الجزایر، ارمنستان، قرقیزستان، ازبکستان، مغولستان، تایلند و غیره از آوازدهی خودداری کردند. در قطعنامه گفته شده است که اسامبله ژنرالی سازمان ملل متحد تشکیل رایپرسی غیرقانونی از جمله فدراسیون روسیه در حدود مرزهای بین المللی اوکراین و کوشش اشغال غیرقانونی ولایت‌های دونتسک، زاپاروژه، لوگانسک و خرسون اوکراین را محکوم می‌کند. سازمان ملل متحد همچنین تقاضا کرده است که تمام نیروهای مسلح روسیه از قلمرو اوکراین خارج کرده شوند. گفتنی است روسیه از 23 تا 27 سپتامبر برای پیوستن 4 ولایت اوکراین به روسیه زیر فشار نظامیان همه‌پرسی برگزار کرد. روز 30 سپتامبر ولادیمیر پوتین و رهبران منطقه ها در کرمل سازشنامه درباره ورود این منطقه ها به روسیه را امضا کردند. بعداً سود کنستیتوسیونی فدراسیون روسیه این حجت ها را به کنستیتوسیون موافق اعتراف کرد. دومه دولتی روسیه شرطنامه ها را تصویب کرد.